وقتی نام داعش به گوش میرسد، اغلب تصوری از خشونت، ترس و ویرانی در ذهن شکل میگیرد. اما داعش یک پدیده ناگهانی نبود. این گروه نه یک شبه متولد شد، نه صرفاً محصول یک فرد یا یک کشور بود. داعش نتیجه زنجیره‌ای از تصمیم‌ها، جنگ‌ها، شکست‌ها، خلأهای سیاسی و سوء استفاده از باورهای مذهبی است. زنجیره‌ای که ریشه‌های آن به دهه‌ها قبل باز می‌گردد. برای فهم داعش باید مسیر شکل‌گیری آن را از ابتدا دنبال کرد. از عراق پس از صدام، از القاعده، از اشغال نظامی، از اختلاف‌های مذهبی و از بحران‌هایی که به تدریج زمینه را برای ظهور یکی از خشن‌ترین گروه‌های تاریخ معاصر فراهم کرد. سلام دوستان، خوش اومدین به راف پادکست. توی این اپیزود می‌خوایم بپردازیم به داستان شکل‌گیری و فروپاشی داعش. اگه به این سبک از ویدیوها علاقه‌مند هستین، لطفاً کانال سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش رو فعال کنید تا از ویدیوهای جدید ما باخبر بشید. عراق پیش از سال 2003 کشوری با ساختار قدرت متمرکز و سرکوبگر بود. حکومت صدام حسین با وجود تمام خشونت‌ها و دیکتاتوری، نظم آهنینی بر کشور تحمیل کرده بود. اختلافات مذهبی میان شیعه و سنی وجود داشت، اما با سرکوب شدید اجازه بروز گسترده پیدا نمی‌کرد. گروه‌های افراطی امکان فعالیت علنی نداشتند و ساختار امنیتی دولت مانع شکل‌گیری تشکل‌های مسلح مستقل می‌شد. با حمله آمریکا و متحدانش به عراق در سال 2003 این نظم به طور کامل فرو پاشید. ارتش عراق منحل شد، حزب بعث کنار گذاشته شد و صدها هزار نیروی نظامی و امنیتی یک شبه بدون شغل و بدون جایگاه و آینده شدند. بسیاری از این افراد سنی مذهب بودند و احساس می‌کردند که نه تنها قدرت بلکه هویت و امنیتشان از بین رفته است. این خلأ قدرت بزرگترین بستر برای رشد گروه‌های مسلح بود. در نبود دولت مرکزی قدرتمند، گروه‌های مختلف مذهبی، قومی و سیاسی شروع به سازماندهی مسلحانه کردند. عراق به صحنه رقابت خونین میان شبه نظامیان تبدیل شد. در همین فضای بی‌ثبات شاخه‌ای از القاعده وارد عراق شد. فردی به نام ابو مصعب الزرقاوی، یک تندروی اردنی، نقش کلیدی در این مرحله داشت. او بیش از اشغال عراق نیز فعالیت‌های افراطی داشت، اما پس از سقوط صدام فرصت بی‌نظیری برای گسترش ایدئولوژی خود پیدا کرد. زرقاوی برخلاف رهبری مرکزی القاعده تمرکز ویژه‌ای بر جنگ مذهبی داشت. او شیعیان را دشمن اصلی می‌دانست و معتقد بود ایجاد جنگ فرقه‌ای می‌تواند کل منطقه را بی‌ثبات کند. حملات خونین به مساجد، بازارها و غیر نظامیان شیعه بخشی از استراتژی او بود. به تدریج گروه زرقاوی با نام القاعده در عراق شناخته شد. این گروه با استفاده از بمبگذاری‌های انتحاری، حملات چریکی و ایجاد رعب و وحشت، یکی از فعال‌ترین گروه‌های مسلح عراق تبدیل شد. اما همین خشونت افراطی باعث شد حتی بسیاری از گروه‌های سنی نیز از او فاصله بگیرند. در سال 2006 زرقاوی در حمله هوایی آمریکا کشته شد. تصور می‌شد که با مرگ او القاعده در عراق تضعیف شود. اما این اتفاق نقطه پایان نبود، بلکه آغاز مرحله جدیدی بود. پس از مرگ زرقاوی گروه او تغییر نام داد تا به سمت ساختارمند شدن حرکت کرد. به جای تمرکز بر عملیات تروریستی، ایده کنترل سرزمین و ایجاد ساختار شبه دولتی مطرح شد. این تفکر بعدها به ستون اصلی داعش تبدیل شد. در همین دوره آمریکا با همکاری قبایل سنی پروژه‌ای به نام بیداری عشایر را اجرا کرد. بسیاری از قبایل سنی علیه القاعده در عراق قیام کردند و برای مدتی این گروه به شدت تضعیف شد. اما این اتحاد موقتی بود. پس از خروج تدریجی نیروهای آمریکایی، دولت مرکزی عراق به رهبری نوری المالکی سیاست‌هایی را در پیش گرفت که باعث نارضایتی گسترده سنی‌ها شد. حزب سیاسی، بازداشت‌های گسترده، تبعیض در ارتش و نهادهای دولتی و برخورد امنیتی با اعتراضات مسالمت‌آمیز، شکاف مذهبی را عمیق‌تر کرد. سنی‌هایی که پیشتر علیه القاعده جنگیده بودند، حالا دوباره احساس طرد شدگی می‌کردند. بسیاری از آنها به این نتیجه رسیدند که دولت مرکزی دشمن آنهاست. این فضا دقیقاً همان چیزی بود که هسته باقی مانده القاعده در عراق به آن نیاز داشت. در سالهای بعد گروه‌های القاعده در عراق با نام‌های جدیدی بازسازی شد. رهبری این گروه به دست فردی به نام ابوبکر البغدادی افتاد، شخصیتی که کمتر شناخته شده بود، اما توانایی سازماندهی بالایی داشت. البغدادی مسیر متفاوتی نسبت به القاعده مرکزی انتخاب کرد. او به جای تمرکز بر حملات پراکنده هدف بزرگتری داشت: ایجاد یک حکومت. او باور داشت که زمان اعلام خلافت فرا رسیده است. در همین زمان جنگ داخلی سوریه آغاز شد. مرزهای عراق و سوریه عملاً بی‌معنا شدند و داعش از این فرصت استفاده کرد.
تا در هر دو کشور گسترش یابد. جنگ سوریه به داعش اجازه داد نیرو جذب کند، سلاح به دست آورد و قلمرو خود را توسعه دهد. با گسترش داعش در سوریه اختلاف میان این گروه و القاعده مرکزی علنی شد. القاعده معتقد بود که اقدامات داعش عجولانه و خطرناک است، اما داعش دیگر خود را تابع کسی نمی‌دانست. این جدایی رسمی نقطه تعیین کننده بود. داعش حالا یک سازمان مستقل با ایدئولوژی خاص خود بود. ایدئولوژی که خشونت بی‌حد، حذف کامل مخالفان و اجرای تفسیر سختگیرانه از شریعت را توجیه می‌کرد. در سال 2014 داعش با حمله بر غزه شهر موصل را تصرف کرد. ارتش عراق با وجود برتری عددی به سرعت فرو پاشید. این پیروزی داعش را در اوج قدرت قرار داد. چندی بعد داعش اعلام خلافت کرد و ابوبکر البغدادی خود را خلیفه نامید. این اقدام نه تنها منطقه بلکه جهان را شوکه کرد. داعش حالا ادعای حاکمیت بر میلیون‌ها نفر را داشت. اعلام خلافت ابزار قدرتمندی برای جذب نیرو بود. هزاران نفر از کشورهای مختلف به داعش پیوستند. اما واقعیت زندگی در قلمرو داعش با آنچه تبلیغ می‌شد تفاوتی عمیق داشت. داعش تلاش کرد خود را به عنوان یک دولت معرفی کند. وزارتخانه‌های ظاهری، دادگاه‌ها، پلیس مذهبی و سیستم مالی ایجاد شد. اما این ساختار بر پایه ترس، خشونت و سرکوب بنا شده بود. کوچکترین مخالفتی با مجازات‌های سنگین مواجه می‌شد. اقلیت‌های مذهبی یا مجبور به فرار شدند یا قتل عام شدند. زنان به طور سیستماتیک سرکوب شدند و کودکان به ابزار جنگ تبدیل شدند. همان عواملی که باعث رشد سریع داعش شد، زمینه‌ساز سقوط آن نیز شد. خشونت بیش از حد، دشمن تراشی گسترده، ناتوانی در اداره پایدار مناطق و اعتراف جهانی علیه آن به تدریج قدرت داعش را فرسوده کرد. با ورود نیروهای بین‌المللی و مقاومت محلی، قلمرو داعش یکی پس از دیگری سقوط کرد. سرانجام خلافت اعلامی داعش فرو پاشید و رهبر آن کشته شد. با سقوط خلافت داعش از بین نرفت. این گروه تغییر شکل داد و به سلول‌های پراکنده تبدیل شد. ایدئولوژی داعش همچنان زنده است و در مناطق مختلف جهان خود را باز تولید می‌کند. داعش محصول شرایط خاصی بود، اما آن شرایط هنوز به طور کامل از بین نرفته‌اند. تا زمانی که بی‌عدالتی، جنگ، تبعیض و خلأ قدرت وجود داشته باشد، خطر بازتولید چنین گروه‌هایی همچنان باقی است. داعش نتیجه یک مسیر طولانی از اشتباهات سیاسی، مداخلات نظامی، سوء استفاده از مذهب و شکست در مدیریت بحران هاست. فهم این مسیر نه برای توجیه بلکه برای پیشگیری ضروری است. شناخت ریشه ها تنها راه جلوگیری از تکرار فاجعه است.